चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा. سایم پسرم زود باش دیگه، این حاضر شدن تمومی نداره؟ بیا دیگه دیر شد. اومدم مامان، اومدم دیگه. پسرم دیر شد، مهمونا الان کم کم میرسن و تو هنوز ویدیو رو هم از آرایشگاه نیاوردی. پسرم ویدیو الان باید اینجا میبود. دارم میرم، نگران نباشین. اصلا از این وضع راضی نیستم. تو باید یه عروسی با شکوه میگرفتی. حداقل اگه با شکوه نیست باعث رضایت و خوشحالی من که هست. الهی من قربون تو پسر گلم بشم که این خوشحالی و شدید واسه ما روز و شب نذاشته. اینو بگیر، طلا های ویداست، با احتیاط ببرش. فریحه یادش رفت ببره. ابجی کی رفته؟ همین چند ساعت پیش رفت. اونم احتمالاً حاضر شده و منتظرته. ای خدا، این هوام خیلی خراب و رعد و برقم شروع شده. احتمالاً بارونم بیاد. پسرم زود باش برو قبل اینکه بباره. آسمونم از عروسی من خوشحال شده. نگران نباشید. قربونت بشم عزیزم، ما هم از عروسی تو خوشحالیم. مراقب خودت باش. با احتیاط رانندگی کن، باشه؟ برم؟ آره. فعلا. سایم پسرم بیا. خدا تو رو از بلاها حفظ کنه. حفظ میکنه وقتی دعای شما با منه. برو. خداحافظ. خداحافظ. خب خانم شما حاضرین، طلاهاتونم بیاد دیگه تمومه. باشه، من به سایم زنگ میزنم. نمیدونم کجا مونده. جانم ویدا، ببینم تو حاضر شدی؟ من خیلی وقته که حاضرم، منتظر تو هم. باشه، من تو راهم، الان دیگه میرسم. زود بیا، آبجی فریحه هم عصبانی شده. عزیزم خب چی کار کنم، ترافیکه. میرسم دیگه. یه کاری میکنم، از میانبر میام که سریعتر برسم. باشه، مواظب خودت باش. باشه چشم. خداحافظ. خداحافظ. بگیر داداش. ناشه داداش مامان. بیا برات روشن کنم. اونو ببین، نونم شبمون در اومد. حله، بریم سراغش.
ای بابا. خانم اتفاقی افتاده؟ حالتون خوبه؟ چیزی شده؟ آب بیارم؟ نه ممنون خوبم. برو دیگه. بفرمایین این آبو بخورید. من خوبم، آب نمیخورم ممنون. الو ای بهت زنگ میزنم. الو صائم. شما داری چی کار میکنین؟ چی کار میکنین؟ میدونی که کارای اون چیه، پس هر چی داری رد کن. باشه بهت میدم، فقط اونو از من دورش کن. باشه همه میدمش. صائم کیه؟ اونا کیان؟ باشه همش رو میدم، فقط اونو از من دورش کن. اونو از من دورش کن. ساعتت هم بده. زود باش. خیلی خوب زود ردش کن بیاد. نمیدونم چند نفرن. شاید دارن دزدی میکنن. چرا صائم حرف نمیزنه؟ الو همش رو دادم دیگه. اونم رد کن بیاد. زود باش بده. زود باش. خیلی خوب بیا اینم بگیر. اینا همش مال خودتون. کافیه؟ خوبه؟ اون چیه؟ اونم بده ببینم. نمیتونی اینو بده. برم کن. بهت گفتم اونو بده. زود باش. ردش کن بیاد. من اینو نمیتونم. اونو بدی به هم. نمیتونم زود اینو باش. بدم. این مال عروسیمه. ولم کن. این مال عروسیمه، بهتون نمیدمش. صائم بده، هرچی که هست لطفاً بده، خواهش میکنم صائم هرچی که داری بهشون بده. اینو بهتون نمیدم. میخوای بکشمت؟ اینو بهتون میدم ولی این یکی رو بهتون نمیدم. دارم میکشمت. بزنش. صائم الو آبجی فریه بیاینی. صائم چی شده؟ گلوله خوردی؟ کمک. من به آمبولانس زنگ میزنم. باشه؟ رافع چی شده؟ چی؟ مامان سکته کرد؟ گریه نکن باشه. من الان میام باشه. پاشو باید بریم. تلاش کن، تو میتونی. تلاش کن. زود باش. مامان منم مریض شده، باید زودتر برم پیشش. ببخشید دوست من، ببخشید. پلیس داره میاد. اونا میبرنت. تو فقط بیدار باشه. چشماتو باز نگه دار باشه. اونا میان میبرنت عزیزم. من به آمبولانس زنگ میزنم. معذرت میخوام. خیلی ببخشید. مامانم بهم نیاز داره. واقعا معذرت میخوام. ببخشید دوست من. معذرت میخوام. چیزی نیست. میام سراغت. آمبولانس هم داره میاد. نگران نباش. بیدار باش.
باشه دوست من. تلاش کن تو میتونی. تلاش کن. من مامانم مریض شده، باید زودتر برم پیشش. کمک. تو پارکینگم دارم میام. صاحب پسرم، صاحب هیچیش نشه خدایا. نسیمه آروم باش زن. صاحب من هیچیش نمیشه. مطمئن باش چیزش نمیشه. اون خوب میشه انشالله. تو نگران نباش. صاحب انشالله هیچیش خدا به نمیشه. هممون رحم کنه. خدایا پسرمو نجات بده. الهی آمین آمین. صاحب چیزیش آمین. صاحب عزیزم. نسیمه صبر داشته باش. ببین اگه تو اینجوری کنی من چی کار کنم آخه؟ کاش نمیذاشتم جایی بره. صاحب پسرم. آخه ما از کجا باید میدونستیم؟ خدایا به پسرم لطف و کرم کن. من هم آروم یه سر باشه دارم. خدا. اگه اون چیزی پیش من میمیرم. خدایا پسرم و خودت آخ حفظ بس کن. دیگه. نسیمه آروم باش. خدایا چیزیش نشه. خدایا چیزیش نشه. صاحب کجاست؟ ویدا دخترم کجا عمله؟ همینجا بگو دکترم پیشش نگران. دخترم ویدا آروم بشین. دخترم آروم باش. دکتر پیشش چیزی نشه. نیست. دکترش خوبه. خواهش میکنم عزیزم تو بشین آروم باش. دکتر اونجاست مراقبش. تو آروم باش. بهم بگی کجاست؟ تو رو خدا بذار ببینمش. خواهش میکنم. دکتر به پدر و مادرشم اجازه نمیده که اونو ببینن. تو این وسط چی کاری؟ من مادرشم. من ازش خواهش میکنم. اونجا میشینم یه بار میبینمش. آخه مگه دیدن من چرا؟ مگه جاش مادرشم مهمتری؟ مگه تو چی هستی؟ دخترم آروم باش. چرا این حرفا رو میزنین؟ الان باید به فکر صاحب باشید. آقای دکتر صاحب حالش چطوره؟ متاسفم. حال بیمار خیلی بحرانیه. دکتر چی دارین میگین آخه؟ مامان اون خوب میشه نه؟ آی دکتر لطفا بذارین من یه بار پسرمو ببینم. اونو با چشای خودم ببینم. خواهش میکنم. تو رو خدا. من از دور میبینمش. هیچی نمیگم. ساکت میمونم. هیچی نمیگم. ویدا آروم باش. آقای دکتر این دخترمه، عروس صاحب. خواهش میکنم چند لحظه به من گوش بدین. چون خون زیادی از دست داده، مریض حالش خیلی بحرانیه. لطفاً براش خون پیدا کنیم. آقای دکتر از من خون بگیرین. خون منو بگیرین. من پدرشم. آروم باش. آقای دکتر پیدا میکنیم. لطفاً صبر کنید.
آقای داداش دکتر اینجا من بشین. مادرشم. خون سرد باش. از من خون بگیرید. هنوز اتفاق بدی اما لطفا نیفتاده. نجاتش اگه تا بدید. قطره آخر خونم رو بخواین من حاضرم، ولی اونو نجات بدین خواهش میکنم. از شما میخوام که لطفاً خون رو تهیه کنید. بقیه بهتره که از اینجا برن. بابا شما یه کاری کنین لطفا. اما من فقط از دور که میتونم ببینمش. لطفا یه بار بذارین ببینمش. من ببینم. ویدا دخترم مامان، من بیا از اینجا. دور زندگی رو میبینم. ببر خونه. داداش تو رو خدا اینو ببر. این بدشگونه. تا بیشتر از این نمایش راه انداخته، از اینجا ببرش. بابا ولم کنین دیگه. ویدا دخترم آروم باش. بریم با اینا حرف بزنین. من باید برم سائمو ببینم. باید زینب ببرش حتما خونه. ببینمش. خواهش میکنم دخترم. ویدا ما با هم میریم خونه. باید لباساتو عوض کنی. من نمیخوام لباسمو عوض کنم. دخترم ما باید با هم بریم خونه. زود برمیگردیم. فهمیدی چی میگم؟ اینو از اینجا ببرید. من به اندازه کافی حالم بده. نمیتونم اینو تحملش کنم. لطفا بهم گوش کنین. ویدا برو خونه. ویدا دخترم دخترم بیا. ویدا آروم باش. خواهش میکنم. باید آروم باشی. بهم گوش کن. من چطور سائمو تنها بذارم؟ با هم دیگه برمیگردیم. گوش کن بهم. باید لباساتو عوض کنیم و با هم زود میگم. تو با ویدا برو خونه. من با عمو میرم خون پیدا کنم. چرا من برم؟ فریحه لطفاً با ویدا برو خونه. سعید آقا شما برین و خون پیدا کنید. तेरे मर जाने साई ते जिउंदियां नूं मार मुकावे तू बुक बुक पीवे खून जिगर दा ते मास दिलां दा खावे तू ویدا دخترم پاشو لباستو عوض کن. یالا آفرین. سائم با علاقه زیاد این لباسو خریده. بهم گفته بود میخواد اول از همه منو توش ببینه، ولی هنوز منو ندیده. ویدا
سایم دوباره میاد. من میدونم. وقتی که اومد دوباره بپوشش. باشو عزیزم، ببین خودتو به چه روزی انداختی. یالا پاشا لباساتو عوض کن. آفرین. سایم با علاقه زیاد این لباسو خریده. بهم گفته بود میخواد اول از همه منو توش ببینه، ولی هنوز منو ندیده. دخترم، سایم دوباره میاد. من میدونم. اون وقتی اومد دوباره بپوشش. باشو عزیزم، باشو. آفرین، عوضش کن. سایم که اومد عوضش میکنم. حالتون چطوره؟ خدا رو شکر خوبم. تو خیلی مراقب من بودی. خدا بهت سلامتی و خوشی بده. خیلی حرف نزنین و استراحت کنین. خدایا 1000 مرتبه شکرت. تو خیلی مهربانی. مامانم الان حالش خوبه. باید برم نماز شکر بخونم. چی شده سایم جان؟ میخوای همه گلای شهر رو تموم کنی؟ همه شهر رو که نه. راستش میخوام همه گلای دنیا رو فرش قدم‌هات کنم عزیزم. من نمیتونم تحمل کنم که تو به یکی دیگه فکر کنی، میفهمی؟
من به جز تو هیچ وقت به کسی فکر نکردم صاحب. جز من به کس دیگه هم فکر نمی کنی. حتی بعد از مرگم. خدا نکنه صاحب چیزی بشه. این چه حرفیه میزنی؟ اگه تو به کس دیگه فکر کنی از قبر میام بیرون و رقیبم و درجا میکشم. به خونمون خوش اومدی. هم به دلمون و هم به خونمون رونق بخشیدی عزیزم. تو نباید این کارو. این لحظه برام خیلی با ارزشه. فقط راجع به خودمون میگیم. من حس قلبیمو به تو میگم، تو هم حس قلبی تو به من. چقدر خوشحالم که تو همسرم شدی عزیزم. منم خیلی خوششانسم که خدا تو رو شریک زندگیم کرده. هر چقدرم خدا رو شکر کنم بازم کمه. منم کنار تو شکر میکنم. میبینمت شکر میکنم. حست میکنم شکر میکنم. باهات لبخند میزنم لبخندم و شکر میکنم. هر لحظه ای که کنارتم شکر میکنم. اینو بهتون نمیدم. زود باش شونو بده بهم. میخوای بکشم تره؟ بهتون نمیدم. ولم کنید. زود باش شونو بهم بده وگرنه میکشم. متاسفم ما نتونستیم نجاتش بدیم.
صایم اومد بابا. ویدا دخترم صائم ما رو تنها ول کرد. اون دیگه هیچ وقت بر نمی کرد. هیچ وقت. तेरे मर जाने साई ते जिउंदियां नूं मार मुकावे तू बुक बुक पीवे खून जिगर दा ते मास दिलां दा खावे चाहत तू मेरी पहली पहला है प्यार मेरा तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा हर पल रहे साथ तेरा हाथों में हो हाथ तेरा तू आशिकी मेरी कब से मेरी इल्तिजा है यही रब से तू ही मिले